چرا که مادرم گم شده هر لحظه تصویر ذهن من بود، چرا که من جز او کس دیگری نداشتم. اکنون از آن زمان سالها گذشته است، او همانطور که میخواست مدارک بسیاری گرفت، چیزی کشف نکرد نشانی از خود به هنر در تاریخ بر جا نگذاشت، تنها گذر از امتحان و مدرک. چندیش فراموشی گرفته است و کمی لکنت زبان، و بسیار به کسی نیاز دارد که آغوشی بی دریغ باشد. اما من نیستم، زیر چرخهای زمان له شدم.